محمد بیا سوار شو تا بریم. وقتشه بریم سیبیا رو تکمیلش کنیم و اینجا داش علی داش محمد رفیقامون اومدن کمکمون تا بریم سیبیارمون رو تموم کنیم. دیگه احتمالاً توی این قسمت فرمونا بیان روش، هدر، رادیات و احتمال هم داره روشنش کنیم، عقبش نصب کنیم و تقریبا بریم به سوی کامل کردنش. تا اینجای کار ما حتی توی قسمت قبلی اومدیم دو شاخ جلو، چرخ جلو، کالیپرهای ترمز رو تمیز کردیم، همه اینا رو سرویس کردیم و تا اینجا موتور تکمیل شده. تنه مشکی مات خورد، این تنه در اصل نقره بود فابریکه. همه اینا رو خودمون رنگ کردیم و قراره فلاپا هم بعداً رنگ کنیم. کار داره این موتور هنوز. و توی الان می‌خوایم بریم چیکار کنیم؟ دنبی عقبو نصب کنیم که قسمت پلاستیکی هم باید رو دنبی نصب کنیم که اونم اونجا رنگش کردیم. اینو باید نصب کنیم، صندلی‌ها روش نصب میشن. همین آهن خالیش 20% تو قیافه تاثیر داره. اون لاستیکی اون میره توش، اون جاباتری یا دیگه جاچاری یا این داستاناشه. بعدش یه فلاپ هم داره، عقباش فلاپ می‌خوره، خیلی خوشگل میشه. الان رخ نگاه، الان رخش مثل موتور بتمنه. نگاه چجوری وصل میشد؟ جلوش میرفت تو. قطعه اضافی ما یه چیز اضافه آوردیم. هرچند فکر کردم واقعا نفهمیدم مال کجاست. از اول ویدیوها دارم به این فکر میکنم، هنوزم نفهمیدم کجا بود اصلا. نصب شد، پیچاشو فقط ببندیم که یه پیچ اینور میخوره، یه پیچ اونور. اینم رنگش کردیم پلاستیک، اینم اسپری براق زدیم، خیلی کدر شده بود. جنسش پلاستیکه ولی خب ما رنگش کردیم. و در قسمت قبلی اگه دیده باشید ما قمقمه رو یادمون رفته بود ببندیم و این قسمت نصب میشه که ما نباید کمک کنیم بستیم و اول قمقمه جا میرفت و بعد کمک بستن شد. بریم کمک رو باز کنیم قبل اینکه صندلی عقب ببندیم، قمقمه رو جا کنیم و بعدش دیگه بریم دوباره ادامهش. کلی کمک رو مجبور شدیم باز کنیم. مهندس اشتباه بسته بود. چجوری من اشتباه نبسته بودم؟ میره کلا نبسته بود، اشتباه نبسته بود. یادم رفته بود. این بطری خوره اینجا دقیقاً پیچ میشه اینجا و از اونجا میتونی آب بریزی داخل قمقمه. محمد در حال بستن پیچای این تلق صندلی، چی بهش میگن؟ کنسول. و علی در حال باز کردن لاستیک عقب. لاستیک خالیه یا پنچره یا همین که این مدت اینجا افتاده بوده خالی شده. علی چند تا باد داره میره توش. چقدر کم صدای نشتی باد میآید. استوالف داره نشتیم ده. علی یخته کز گرفت. لاستیک عقبم باد شد، پمپات داره اون ته گاراژ زحمت میکشه برامون. لاستیک باد شد، عقبش یکم اومد بالاتر، خیلی خوابیده بود ولی نشتی باد داره. نگاه صداش میاد. کجا میده استراش؟ استری والف میده. لاستیک جلو هم باد بزنیم. چند روز کالا اینجا افتاده موتور، بدون این پنچری داره یا نداره. اگه داره که نریم باش بیرون، نمیتونیم بریم باش بیرون. اگه داره که بریم درستش کنیم، اگه نداره هم که اوکیه. کجه؟ چرا کجه؟ اما ولی پس کمک خیلی خوشگه. بزنم صدا لحظه ما کجا؟ اون آهنه بنده؟ بزنه؟ جکو بنده؟ جکو عقب تقه میزنم تقه شده ارتفاع آنها رو انجین نشسته. عقب نری یا پلاستیکی داره؟ نه نمیتونم اصلا برم. به این نتیجه رسیدیم که دور لاستیک هوا میده. الان خواهید بیارم این ماهش کف نمیکنه که چیز چیه. آره اونجا که بزنیم هم خیلی کف میکنه. حالا میخوایم باد بزنیم بهش، دور رینگا کف بزنیم که ببینیم از کجای رینگا داره هوا میده. اینجا به این نتیجه رسیدیم که چی؟ باید تناب ببندیمش به میله، چرخ جلو رو باز کنیم، بریم پیش آپاراتی و دیگه از توان ما خارجه. اوقابو با تیر میگیرن، خره با تناب. اینجا بسکلش کردیم بردیمش بالا. الان چرخ جلو بالاست. علی بگه موتور رو نیفته این موقع. لاستیک جلو الان آزاده. در بیاریم و بیا. خوبه این از لاستیک جلو. محمد حالا لاستیک در میاد، باید کالیپر رو باز کنی. باید باز کنی. خدا رو شکر صفرشو نکردیم. رفتیم 150,000 تومان خرج کردیم، درست شد. بازش که استنباده زد دور رینگ و دیگه از دورش هوا نداد. والف هم عوض کرد. والف اونجا یه اینطوریش کرد کلا کند و این اوکی شد تا اینجا. حالا دیسکا هم اومدیم باز کردیم، برگشتیم دیسکا رو باز کردیم. حالا بریم رنگ کاری کنیم. دیسکا بازن، رنگ مشکی مات دوباره بزنیم روش. مشکی براق. آره مات رو تنه انقدر دیگه مات دوست داره. برو خجالت بکش. حالا می‌خوای چسب بزنیم رو والف و بعد رنگ بزنیم. چی؟ چون که طلایش چیز نشه، با اینکه میره زیر اون. کجا؟ نه اون اصلا رنگ نمیخوره بهش. آخه خب اینجا نذاره که رنگ نخورده بشن. من اوکی شد. صاحب کن زنجیر. تو زنجیره بگیر.
چقدر خش انداخت. در اینجا کار میریم سراغ هدرز و منبع. هدرز رو بندیمش رو کار. علی داده واشر اگزوز رو من بده. نگاه 4 تا واشر اگزوز هوندا گرفتیم براش، بهش میخوره. و واشر هوندا دیگه. آره هوندا 125 واشر اگزوز اون هوندا سی جی ها خودمون رو گرفتیم. اینا واشر اگزوز فابریکش اند. له شده بودن دیگه، نفس‌های آخرشون بود. حالا اینا رو میندازیم شوی کم چسب مزده بندازیم. علی محمدی واشر نذاشتیم. نه میخوام ببینم کجا وصل میشه، جاهاش چجوریه. راستی پیچا هم باید ببریم براش قبل اینکه نصب کنیم. چه پیچا رو نداره باید براش پیچ اینجا که نمیخوره علی. خب ببندش ببین. من میگم چرا این میخوام اینو بچسبونم نمیچسبه. یه داره میخوره، اون داره میخوره. آره این چه جایه؟ اوکیه. نه اینجا شاید رخ گرفت با یه هدر. میزونی اینم باید بیا اینجا بخوره به زیر پایدون. خش ننداز همه جا رو. اینجا میخوره زیر پایدون اینجا. چهار عدد واشر اگزوز 9 گذاشتیم رو کار، چسب مزده زدیم و پیچایی که اینجا میخورن نداشت، دوتاشون اون ته نداشت. پیچ متری گرفتیم داریم میبریم. داریم رزوهاشو درست کنیم، بریدیم، اندازه زدیم و ببندیم روش هدرز رو دیگه. قشنگ چاق. این هدرش هم خود سایلنسر نداره، این خیلی صداش خره. به مشکلات خاصی خوردیم. پیچای اگزوز اینایی که ما خودمون ساختیم با اونایی که فابریکشن فرق میکنن. مهره هاشو ندارن. مهره های فابریکو ندارم. یه سایزی هم هست که من هر چقدر تو گاراژ گشتم پیدا نکردم. توی اینا همه جا گشتم 2 تا دونه به زور پیدا کردم. و حالا یکی فرستادیم بره بخره، داشلیمون رفته بخره که ببینیم پیدا میشه براش یا نه. فکر نکنم اینجایی که ما هستیم همچین مهره‌ای براش پیدا بشه. و تا اون میاد ما بریم رکابای عقب ببندیم. رکاب عقب که 2 تا پیچ میبرم میشه و اون طرف که اصل مطلبه اگزوز هم به رکاب عقب یه پیچ میخوره که اونم ببندیم و دیگه تقریبا کارش انجام بدیم. خیلی کار داره این موتور هنوز. رکابای عقب که جنس استیل تور دارن. خب بشورشون، خیلی کثیفه. خیلی کثیفن. محمد بشور مرد شور. چقدر خوشگل میشه. رکاب بیاد روش براق، اون طرف هم میاد زینا فلاپا هم بیان، فلاپا سفید میان این بغل. خدایی خوشگل میشه. رینگا رو حالا نمیدونیم سفیدشون کنیم یا مشکی بمونن. محمد میگه سفید، محمد میگه مشکی، من میگم سفید. ولی خب نمیدونم واقعا مشکی بذارم بمونن سفیدش کنن. مشکی یه جوره سنگین رنگین تره، سفید یه جورایی سبک تره و چیز تره، جلف. آره جلف تره و ولی خب خوشگل تره جورایی. چیز خودشونو دارن، هر کدوم سبک خودشونو دارن. البته اگه سفیدش کنم این کالیپر قرمز دیگه انقدر قرمزش تو چش نمیخوره. کمک قرمز. تختش زینا رو ببندیم تقریبا، ولی اون پایان رو باید مشکی کنیم که تو چش نخوره. خورشیدی جلوی سی بی آر تا حالا دیده بودید؟ این شکلی آجی مال هوندا رو که دیدید 2 تا پیچ میخوره چقدرم کوچیکه. مال سی بی آر رو واسه بشه اینجا. موتور هم تو دنده است، باید خلاصش کنیم با هم گفتی چیزی و اینو بزنیمش جا. یه پیچ هم میخوره این وسط، پیچشو ندارم باید براش پیدا کنم. پیچ کلوفتی هم میخوره. پایه زینا رو رنگ کردیم، مشکی شد، خوش شد، تموم شد و ما حتی رکابای عقبم نصب کردیم. من فیلمشو گرفتم یا نه، هر دو طرف رو نصب کردیم و سر هدرز ما گیر کردیم. چرا؟ چون که این مهره‌هاش نمیخوره. مهره‌های اینجا اینه که ما خودمون درست کردیم و مهره سایز 8 میخوره که همه جا مهره‌اش گیر میاد. ولی پیچای فابریکش سایز 7 اند که هیچ جایی من نتونستم گیر بیارم امروز و باید خیلی از شهر خودمون که میرم بیرون، روستامون که میرم بیرون، خیلی برم اون ورتا تا بتونم شاید گیر بیارم. و من حتی برای همین 4 5 تا مهره‌ای که نیاز داشتم کارمو ول کردم، رفتیم بیرون و گشتم. من هر چقدر گشتم پیدا نکردم. هر کی میگفتم مهره 7 میگه نه، میگفتن که مهره 7 و مهره‌های فرد مثل 5 7 اینا بعد گیر میاد و هنوزم پیدا نکردیم و برگشت اومدیم تا فردا بریم خیلی دورتر، چند شهر اون دورتر و بریم مرکز استان که نه، ولی بریم مرکز منطقمون بسونیم، یعنی همون بخریم. بسونیم به زبون ما میشه خریدن. محمد و اینا رفتن، ما اومدیم اینجا اینا رو رنگشون کنیم. اینا فرموناست، فرمونیه که توی کمک میفته. نگاه فرمون میفته اینجا. اینا رو اومدیم رنگش کنیم برای فردا که اومدیم ادامه کارمون رو بریم. اینا رنگ شده آماده باشن. نگاه این چقدر اوکی میشه. این دیگه بالا و پایینش اینجا میفته فکر کنم، یعنی یه جورای خوابیدی رو موتور فرمون میگیری. حالا اینا رو ما رنگشون کنیم و چیکار کنیم؟ رنگشون کنیم بذاریم خوش بشن. من چیزاش هم باز کردم، پمپ ترمزش هم باز کردم رنگ نخوره بهش و فردا بیایم بقیه کارش انجام بدیم. این فرمون رو رنگش کردیم گذاشتیمش اینجا و این یک فرمون رنگش اصلا فرق میکنه، یک کمی هم خم شده. نگاه کنید این یک کمی
کمی خم شده، روش چسب برق زدن، رنگش نقره‌ای بوده، طلایی بوده قبلا و طلایش فکر کنم خوشگل‌تر باشه. خب چون اون یکیو مشکی کردم و زیر کارش نقره‌ای بود، نمیشد یکیشون نقره‌ای باشه یکیشون طلایی، برای همین تصمیم گرفتم جفتا مشکی کنم. این چسب برقا نمیدونم برای تغییر رنگ زدن یا اینکه این کلوفتر بشه و بتونن مچیارا اینا رو محکم‌تر روش ببندن. فکر می‌کنم برای تغییر رنگ بوده باشه. حالا می‌کنیمشون، رنگ می‌زنیم، اگه نیاز بود بعداً دوباره می‌پیچیم. طلایی هم رنگ کردیم گذاشتیم اینجا و میریم سراغ رادیاتور آبشه. این البته روغن هم نداره، فقط آب داره. اینجا ما باید این رو می‌خوام رنگش کنم، مشکیش کنم. چرا؟ چون خیلی ضربه خورده دیگه. رنگش رنگ تنه هم نیست، رنگ تنه دیگه مشکیه، اینم باید مشکی بشه. این رنگی بهش بزنیم، قبلش با بنزین اینا تمیزکاری بکنیم. اینم فکر کنم پشتش هم مشکی کنم، آره خوشگل‌تر میشه. آره دیگه بازش هم نمی‌کنم، همینجا پروانه‌هاش که مشکی ان، همه یه رنگ مشکی هم تو می‌زنیم روش. مشکیشو می‌خوام براق بزنم به دو دلیل. فکر کنم مشکی براق توی این تنه قشنگ‌تر مشخص بشه، خوشگل‌تر بشه. و به دلیل دومی که مشکی براق دیرتر خط خش میگیره و ماتش سریع خش می‌افته. من رنگی که ما استفاده می‌کنیم اینطوریه، یعنی که کلاً مشکی مات سریع خش می‌افته. وقتش تمیزش کردم به یک چیزی پی بردم. اولا که اینجا قبلا رنگ مشکی زدن، حالا پاشیده به این نمیدونم داستان چی بوده، ولی خودش نقره‌ایه. نگاه کنید اصلش نقره‌ایه و این پایه شکسته از اینجا، این شکسته به کنار، اینجاش هم جوش دادن. نگاه این قسمتش جوش خورده. پایه بالا به این خود اینجا فکر کنم سوراخ شده، هم چیز شده جوشش دادن و من نمیدونم چیکار کنم. نگاه استقامتش رو خیلی کم کرده، الان دیگه استقامت خاصی نداره. برای همین میخوام یه سیم از اینجا ببندم و بیارمش دور این و اینجا سفتش کنم که این بهتر وایسه. و فکری که کردم فقط همین بود، هیچ فکر دیگه ای نمیشه بکنی. حاجی من با یه سیم بستمش، یه چسبی هم بهش زدم، از این چسب سنگ فکر کنم و از چسب دو قلوها هستن قاطی می‌کنی یا خمیری ها. حالا بریم یه مشکی براق بزنیم بهش. این تو نگاه چه سرطانیه این تو رو میترسونه که نشتی داشته باشه، ان شاءالله که نداره. بریم یه رنگ بزنیم، فردا دیگه اینجا تمیز کنیم ببینیم چه جوریه. فعلا خستم، فرش سیمی هم ندارم اینجا الان، فرش سیمی که بره توی این. یه رنگ بزنیم. نگاه چقدر ضربه خورده اینجا ضربه خورده بیشتر، بقیه سوراخاش بازن، یعنی اون طرفا میتونیم ببینیم زیاد اونقدر تاثیر نداره. من آب و هوای شهرم اونقدر گرم نیست. اینم رادیات مشکی ما رنگ شد، گذاشتیمش اینجا خوش بشه و بریم و فردا برگردیم برای ادامه کار. اون موقع نگاش کنم لذت میبرم، واقعا خوشگله. حتی روی جکش هم خوشگله، بدون فلاپش هم خوشگله. پلاک ملی میشد، خیلی خوب میشد آجی، راحت باش میچرخید تو شهر. و یه چیز دیگه هم بگم من بهتون قبل اینکه بریم تو روز بعد، من بهتون بگم که این ویدیو رو حاجی من نمیدونم الان قسمت قبلی هنوز آپلود نشده چون اینترنت قطع الان و ان شاءالله اون موقع که آپلود میشه بازداشت خوب باشه و همه چی اوکی باشه. چون که من کلی زحمت کشیدم بابت این موتور، اصلا من قصد آوردن همچین موتوری نداشتم و بیشتر به خاطر شما بود و به خاطر چنلم و اینکه بازدام این داستانای پامپ بخوره، یه تکونی بخوره و اصلا این پروژه برای این بود. وگرنه من همچین چیزی من اگه می‌خواستم با این پول میتونستم موتور سالم بخرم و این پول خرجی که دارم براش کنم و سوارشمو برم، الکی نیاز نبود دستمو اینطوری کنم بیام اینجا همچین کارایی انجام بدم. انتظار من اینه که حداقلش 60000 70000 100000 بازدو بگیره، چون که خیلی هزینه کردم همچین موتوری و اصلا هیچ کسی همچین کارایی که من میکنم روی این موتور و اصلا این موتور رو نکرده، حتی انگلیسیش هم نکردن. دو پیکاپی که ما کردیم این آزمون خطا اصلا هیچکی نکرده تا حالا و ان شاءالله که این بازدو میگیره. اگه نگرفته که حمایت کنید که بگیره، اگه هم گرفته که دمتون گرم. و میریم توی روز بعد. هلو مای فرند، رفتیم توی روز بعد و در اینجا محمد بیا میکروفون تو دستون، صدات نمی اومد. دوباره بگو چاکره داداش. چاکره داداش. و سیویارمان اینجاست. راستی کبابش باد خالی کرده، چسبیده تقریبا. چرا؟ چون از والفش هوا میده. نه خیر، مالی واشری اگزوز، مالی بولورینگ اگزوز. آره والفش هوا میده. فکر چقدر ترک داره، والفش نکنه. و پیتزات کو سراغ مهره‌های گلویی. مهره خریدی؟ پیچا مهره خریدم امروز، کلی خرج کردم دیگه. اومدم اینجا نگاه یه دونه چسب کامل گرفتم برای فلاپاس، مال قسمت فلاپاس برای رنگ کاریشون فعلا کار نداریم. کلی پیچا مهره خریدم. از این واشرا گرفتم که به اینا میگن واشر خورشیدی فکر کنم و اینا دیگه نمیذارم پیچ باز بشه. مهره باز بشه. اینا مهره سایز 7 که من کل منطقه رو گشتم تا اینو خریدم و 10 تا دونه خریدیم، کارمون راه افتاد. حالا میتونیم بریم هدرز رو ببندیم. ما دیروز یکم چسب مزدا هم زدیم روی واشرا تا الان خوش شدن، پلاستیکی شدن، الان قشنگ واشر شد. آره واشر شدن دیگه الان. برای بستن هدرز روش بهتر بود به نظر من. نرم که بودن می‌بسته اونطوری به نظر من بهتر بود. تو قشنگ میچسبید، بعد موقع نرم که بود اون
ترکای ریز رو پر میکرد. الان پاره بشه، مثلا فشار خیلی بیاد بشه له بشه پاره بشه. منطقی بود. پدرز نصب شد آجی، نگاه چقدر خوشگله. 4 تا سلند پدرز منبع رو میبندیم و محمد و امید در اون یک گوشه و سوراخ باک رو پیدا میکنن. تکنولوژی یا لیوانه کرده تو پرینکر هوا نده. بزن داره قلقل میکنه. همونجاست که گفتم دقیقا زیری بستی باکه. آقای هدرزای منبع بسته شد. این بالا هم صفر شد. این بس نگاه این بالاشو میگیره، از اونجا هم وسطش دوباره مهار شده. رفتیم سراغ زین. نتونه عقب ببندیم و بچه ها مشغول سوراخگیری هنوز. آقا رادیات سوراخ یه ند محمد هوا رو بگی نگاه جایش باز نیست. سوراخش انقدر بود، خیلی سوراخ. غیر این دوتا سوراخ ریز هم داره که ما پیدا کردیم تازه. ممکنه سوراخ‌های دیگه هم داشته باشه. چرکیده خیلی باز. یا واقعا نمیدونم اصلا بشه دیگه این استفاده کرد یا نه. میشه. آقا ما موندیم با یک رادیات به شدت سوراخ و نابود، همه جهتاش نابوده و الان در ناامیدی داریم به CBR مینگریم. بریم سراغ بقیه کارش فعلا. بعدا باید برم پیش رادیات ساز، اونم میتونه درستش کنه. رادیات دیگه ای داره که بندازم روی این، چی کارش کنیم نمیدونم. و گردنش مشکلی که داره که این کورپی میچسبه یه جورایی به تنه و زنجیرش هم که یه 2 متر زیادیه. 2 متر زیاد گرفتن زنجیرو و هیچ قفلی هم نداره که بازش کنیم. فرز یه تیکه است. باید چیکار کنیم؟ باید با فرز ببریم زنجیرو و درش بیاریم. قفل شکن زنجیر هم ندارم و فقط با فرز درش بیاریم، بعد بیرون دیگه با چکش چیزی درش بیاریم. حالا که رادیاتمون به مشکل خورد اومدیم سراغ جلوبندی. این تنه گیر میکرد به کورپی، کاسه ساشما رو در آوردیم و متوجه شدیم که چی؟ این بولبرینگی که قراره روی کنس داخلیش قرار بگیره کنسشو نداره و اینو باید چیکار کنیم؟ باید بریم براش کنس بخریم. در اینجای کار روز جمعه است و تقریبا 1-2 روز میگذره از روزی که رادیات سوراخ شد و فهمیدیم سوراخه. بردیمش دیروز دادیمش که جوشش بدن برامون و یک جایی هست به عنوان رادیات ساز، اگه سوراخ باشه چیزی باشه میتونه تعمیرش کنه تا حدی برات. رفتیم اونجا دادیمش. حالا قرار شنبه یعنی فردا بریم ببینیم تحویلش بگیریم. حالا اگه درستش کرده باشه حدود 1 تومن فکر کنم هزینه شد. و بریم سراغ بقیه داستان که به مشکل خوردیم حسابی. گردن تنه رو بهتون گفتم که پایینش کنس نداره و کنسشو که نداشت این ساشما جایی نبود که براش بتابه و من هر چقدر رفتم کنسشو بگردم شبیهشو پیدا کنم پیدا نکردم. بعد اومدم رفتم چیکار کردم؟ یه دونه بولبرنگ کلاج هوندا گرفتم. این بولبرنگو گرفتم که من از این لبه ببرمش و از کنس بیرونیش به عنوان کنس روی این استفاده کنم که بعد دیدم که چی خود بولبرنگ هم میتونم استفاده کنم. اینجا اومدم گذاشتمش دیدم که خیلی فیت میره جا و یک ذره بزرگه. فقط اونم با سنگ یکم تراشش دادم، یکم زیادی تراشش دادم، الان یه ذره لاغر شد و الان میره داخل. و حتی از این طرفش هم نگاه، این طرفش 30 میله، این هم تقریبا 30 میله، یعنی این توی این یه جورای فیت میره پایین و همه چیز اوکی. میخوام بولبرنگیش کنیم دیگه. ساچمه با این دو کنساینا رو اصلا بذاریم کنار و همین بولبرنگ رو بذارمش جا و به عنوان همون کنس ساچمه دیگه یه دفعه استفاده کنیم ازش. و برای من سواله که چرا خود کارخونه نیومده به جای کنس ساچمه از بولبرنگ استفاده کنه. تعجبم نمیدونم چرا این اتفاق نیفتاده. شاید دلیلی داره ولی خب من فعلا هیچ چت جی پی تی چیزی ندارم که ازش بپرسم. باید برم جلو ببینم چی میشه. محمد در حال اومدن به گاراژ. آره بولبرنگا یکم زیادی تراش دادم. آفرین کنیکی که زدم ها نگاه حال کن ببینم میفهمی کدوم طرف کنیک زدم. آقا فرمونمون اوکی شد، نرم و روونم میچرخه. فعلا دیگه باید بریم عقب صبر کنم به کدوم وقت فرمون بدم. اون وقت میخوام توی اگزوز اینجا رو این قسمت رو قرمز کنم که از این زاویه که نگاه میکنی قشنگ قرمزیش تو چشم بخوره. در اول با بنزین میشورم و بعدش یه چسب بزنیم دورش که دورش قرمز نشه و توش یه رنگ قرمز بزنم. اسمم خیلی خوشگل بشه. البته مدت اول، بعدش دوده میگیره دیگه. به نظر من که قشنگ نیست. رنگش کردیم نگاه به نظرتون خوشگل شد یا نه؟
اختلاف نظر وجود داره. نه. میگه خوشگل نشد، من میگم خوشگل شد. نگاه البته بعد دو تا استارت اولی این دوده میچسبه بهش، اصلا رنگش دیگه معلوم نیست دیگه، ولی خب آره چی دوده بده، کاربر تنظیم موتور تنظیم دوده هر نداره. چقدر فابریکا انژکتور هم باشه بازم دوده میگیره. نه آره چرت و پرت بود. دوده میگیره. برو اگزوز من نگاه کن. فرمونا رو داریم اینجا میزنیم. فرمونا نگاه نوش دارن، رنگشون که آنباکس کنم. حالا روی این باید پمپ ترمز نصب شه، اینم کلاچ. حالا کلاچ یه نمونهش رو داریم ما اینجا، چیز داره، شماره داره. او شماره، اون شماره داره رو که محمد. بسم الله الرحمن الرحیم. محمد چرا این نمیخونه؟ در حال جور کردن پمپ ترمز بالا که باید رنگش کنیم، گوش پمپ اوناشون و کلاچ دو تا رو باید مشکی کنیم. یکیشون اصلا دستش نقره‌ایه، یکیشون هم رنگش رفته. دو تا رو باید رنگ کنیم و این هم پدال دنده و پمپ ترمز که اون طرف میخوره، این هم تمیز کنیم گذاشتیم اینجا. حال حاضر ظهر ما باید خاموش کنیم بریم خونه. ما هم این چیزا رو رنگ زدم، نگاه این مال قطعه‌های ترمز و کلاچ رو رنگ زدم، پمپاشون رو قشنگ گذاشتمشون تو آفتاب بیرون خوش بشه. و فرمون نگاه چه شکلی داره، فرمون ضربه خورده، نگاه قبلا ضربه داشته بود. اینجا که نگاه کنن این فرمونه مقداری کجن، ضربه خوردن قبلا، ولی فکر کنم کار برای ما در بیارن. گذاشتیم اونا رو تو آفتاب خوش و بریم خونه. محمدم رفت و بریم و عصری برگردیم. الان ظهر تقریبا، بریم یه ساعت دو ساعتی یه نهاری بزنیم و برگردیم. در بعد ظهر جمعه سر میبریم. الان من باید نه سوار باشم برم بیرون یه تایی بخورم، جمعه است امروز. بریم جمعش کنیم ان شاء الله هفته دیگه، شاید بازم هفته دیگه هم شاید جمع نشه. و هنوز اونایی که رنگ کردیم این ترمز و کلاجی که رنگ کردیم خوش نشدن، گذاشتیم مثلا تو آفتاب بازم خوش نشده. ما کورپی این بالا رو نداریم. کورپی چیه؟ اونی که میاد این کمک‌ها رو میگیره، این فهمون اینجا میگیره، اینو نداریمش و باید بسازیم براش. حال ما چند تا راه داریم. یک این که چیکار کنیم، بریم طراحیش کنیم، بریم جوش لیزر و ورق ضخیم برامون درش بیاریم، همچین چیزی شبیه به کورپی فابریک. این یه راهمونه. راه دوممون اینه که یه ورق ضخیم بخریم و بیایم با اینورتر یا با هوا برش اون دایره هایی که می‌خوایم توش در بیاریم و خودمون بسازیم. ارزان‌تره یه مقدار ولی خیلی تفمالی‌تره. راه سوم اینه که با یه روش دیگه می‌خوام بسازم. یک لوله هایی پیدا می‌کنم سایز کمک و به جای اینکه با ورق بسازم با پروفیل می‌سازم، خیلی محکم‌تر هم هست به نظرم. ما اینجا 3 تا لوله نیاز داریم، 2 تا سایز اینا و یه دونه هم سایز این. اینا رو می‌ذاریم اینجا، دهنش رو چاکی میدیم مثل همین کورپی پایین، مثل همین تقریبا. و بعدش میام از اینجا به اینجا پروفیل جوش میدیم، از اینجا به اینجا پروفیل جوش میدیم، از اینجا به اینجا پروفیل جوش میدیم و این میشه یه کورپی پروفیلی خیلی خفن قشنگ. قبل از این حرکت بریم بخاری رو روشن کنیم. محمد و اینا هم نیستن اینجا، فعلا بخاری رو روشن کنم تا اونا میان. یا ماسد غرق به کارتون شده اینجا. میگه دیگه سی بی آر رفته دم در. وای قرار بود اینا اول جمع کنیم بعد بریم سراغ اون. اینترنت قطع شد دیگه، اینا فعلا جمعش نکنیم، مستقیم رفتیم سراغ هم. جزئیات کارو نگاه مشکی مات اینطوری خط میافته. چقدر خط افتاده. قفل زنجیر هم براش پیدا نکردیم. قفل زنجیر شماره 525 میخوره، پیدا نکردم، خیلی بزرگه قفلش و باید اینجا بگردیم پیدا کنیم دیگه. قفل زنجیر واقعا زنجیر کلفتی داره. آقا چرخ عقب هوام داد از والفش، با یه بدبختی این سوزن توش عوض کردیم. الان دیگه چرخ عقبم اوکی شد اگه از دورش هوا نده. و حالا بریم سراغ درست کردن کورپی بالا که از این لوله داربست بخوام استفاده کنیم. یه کمی چیکه برای این یه چاکی وسطش باید بدیم که دهنش باز بشه، این بره تو این و اینو از اینجا باید دو تاش کنیم، یکی برای این ور یکی برای این ور. مهندس در حال اندازه زدن. کولیسا بیار. مهندس برگاه گونیه خطکش هیچ متری هیچ علامتی هم روش نداره. تو کوزه میره نامد گیر میکنه توش دیگه در نمیاده. خب آقا اینه این اتفاق هم افتاد. پایین اومده بیرون. خب همین کارو بکنیم. نگاه این از اینجا بغل سوراخ بریده میشه، بعدم از وسط دوتا میشه، یکیش برای یکی یکی هم برای اون یکی. قبول. شکل خیلی ساده. قبوله. در اینجا این چیزایی که در دست من میبینید این لوله و پروفیل دقیقاً قطعاتیه که برای ساخت کورپی بالا نیاز داره. نگاه این به جای لوله استفاده میکنیم چون لوله سایز این نداشتم. قشنگ و فیت هم میره توی جاش. این هم از خط جوشی که اینجا هست یه چاک میدیم و اینو یه ذره گشاد میکنیم، این هم میره جا، اونم همینطور. و دیگه این بینشو یا لوله یا پروفیل جوش میدیم که استقامت پیدا کنه و اوکی بشه.
اینجا روز بعد شنبه است امروز. اومدیم که ما دیشب کورپیا تا نصف نیمه ساختیم. اینا رو ساختم دوربین اونوری کنم نشونتون بدم. باج ما اینا رو ساختیم. اومدیم اینجا دو تا چیز جوش دادیم، قشنگ پیچ میاد اینجا سفت میکنه. حالا ما باید یه پروفیل از این به این جوش بخوره، یکی از این به این جوش بخوره، یکی از این به این جوش بخوره، یکی هم از این وسطی به این جوش بخوره. اینا دادم به این، اونم دادم به این، مشتبه قطعش کن. ولی حالا مشکل برای ما پیش آمده. دیشب خیلی دیر وقت شد دیگه رفتیم خونه. امروز اومدیم برای ادامه کارش. زنگ زدم به رادیات ساز، گفتم که رادیات من آماده است که من بیام ببرمش. گفت که نه، میرم درستش کنم. زنگتون زدم. زنگم زد 2 ساعت بعدش گفت که چی؟ مشکل برات پیش آمده. کسگم. زنگ زد گفت که پوسیده این رادیات. من هر جاش چیز بگیرم این سوراخ میشه و این داستانا. نمیشه تعمیرش کرد. ما حالا باید فکر دیگه بکنیم، یه رادیات شبیه بهش پیدا کنیم بندازیم موتور. حالا من باید برم اونجا تحویلش بگیرم بیارمش. ان شاءالله که پولی ازم نگیره بابت اینکه نتونسته درستش کنه. ان شاءالله پول نگیره، بریم اونجا ببینیم چی میشه. توی گاراژ خودم یه رادیات این شکلی دارم و نمیدونم حالا سالمه خرابه، چه آدم خونه‌هاش اینجا چیز شده، ضربه خورده. اینا نمیدونم چیکار می‌کنیم. شاید بشه اینا انداخت، شاید هم نشه اینا. یک رادیات پاره به گاراژ برگشتیم و سوراخشو اون طرف کاملا خیلی دقیق‌تر بهمون نشون داد، اونجایی که خودمون میدونستیم. نگاه اینجا دقیقاً زنگ زده توش. دوربین معلوم نیست ولی سوراخشو قشنگ با چشم میتونی ببینی. حالا ما می‌خوایم دوباره بزنیمش توی سطل آب، یه تستی بکنیم بقیه جاهاش کجاش سوراخ و چسبش کنیم. اون طرف ما گفت که نمیتونی اینو جوشش بدی و من اگه سری هوا رو بگیرم روی این سوراخ میشه، بدتر میشه. و یا چسبش کن یا یکی دیگه براش پیدا کن. و ما می‌خوایم چیکار کنیم؟ چسبش کنیم و ببینیم که کارمون رو در میاره برامون یا نه. غیر این رادیات ما یه رادیات دیگه هم داریم ولی مال این موتور نیست. اینه دقیقاً اندازش شبیه اونه ولی با تفاوتایی. این رادیات دو لوله، نگاه توشه که نگاه کن، 2 تا لول داره و ورودی و خروجیاش برعکس اونه. ورودی اون طرفه مال اون این طرفه و خروجیش این طرفه که مال اون طرفه. و نمیدونم سالمه یا نه، خیلی همین ضربه خورده. مقدار این طرفش که محافظ نشه ضربه خورده. حالا اینش داستان نیست. سالم بودنش رو نمیدونم، خمم نداره. نگاه این صاف مثل سیبی مونه ولی اون خمیده است. رفتیم 4 قلم جنس خریدیم 400,000 تومان. 2 تا اسپری رنگ مشکی براق گرفتم دوباره و 2 تا صفحه برش گرفتم و 2 تا هم چسب دوقلو. حالا اینا چسب قلوها مال رادیاتورن که بریم رادیاتور موتورمون رو بچسبونیم باش. و یه جفت دستکش هم گرفتم. اینا کلا شدن 400,000 تومان و 200 هم رفتم یه دونه بسکویت گرفتم برای رفقاهایی که میان اینجا. 200,000 تومان هم این شد. خدای بسکوتاش خیلی خوشمزه، حتما بگیرید، خیلی حال میدن، خوشمزه. و بریم سراغ بقیه کارمون. باید ما چیکار کنیم؟ یه دونه سطل پر آب کنیم و بیایم که این چیزا رو تست کنیم، نشتی‌ها رو تست کنیم. غیر از اینجا 2 تا نشتی دیگه هم داشت، اونا رو ببینیم کجان و بعد تمیزش کنیم و چسبش کنیم. اینجوری میذاریمش تو سطل. از این طرف شلنگ بالا میگیرم توش که بعد بره توی رادیات ببینیم کجاش نشتی میده. ولی انقدر سوراخ‌های بزرگ داره که شاید سوراخ‌های ریزش رو بار اول نتونیم پیدا کنیم. اصلا انقدر نشتی اون قسمت زیاد بود که نمیشد تست کنیم. سطلمون هم کوچیک بود. فعلا اون نشتی زیادش رو میگیریم، گذاشتیمش بخاری، این آباش بخارشن و سطح کارمون هم گرم بشه یکم. بعدش بیام چیکار کنیم؟ بعدش این قسمت سوراخ، این قسمت رو قشنگ تمیزش کنیم و چسبش کنیم و تا این فعلا خوش میشه میریم سراغ کورپی بالا رو ما باید درستش کنیم. هنوز تموم نشده. باید یه دونه پروفیل میخوام بردارم، یه پروفیل کامل بخوام بزنم اینجا 2 در 2 خیلی زیاده. پروفیل از وسط نصفش کنم و یه نصف پروفیل به این میره، یه نصف پروفیل هم به این میره و یه پروفیل کامل شاید از این به این بره، شاید هم نصفش کنم همونم. و نگاه با فرز باید این پروفیل رو از وسط نصفش کنم. ولی قبلش بریم علامت بزنیم ببینیم که ما چقدر پروفیل باید ببریم و علامتمون دقیق باید باشه. بین این تا اینجا باید اونم از کدوم قسمتش هم رد کنم. از اینجا فکر کنم بزنم به این خوشگل تر بشه، اوکی تر باشه، استقامت بیشتری داشته باشه. پیچاش هم میفته اینجا پیچاش رو سفت می‌کنیم. مثلا این یه مهره میندازیم اینجا میذاریم سفتش کنیم و کار در میاد برام. گذاشتیم خوش شد. یه کمی هم گرمش کردیم به گفته همون رادیات ساز و سوراخش رو بخوام بهتون نشون بدم. نگاه سوراخو می‌بینید چه ترک بزرگی داره و یه مقدار چسب قلو آماده کردیم که هم بزنیم و نزدیک بود چپ بشه، هم بزنیم و بچسبونیم بهش. یه دستی نمیشه. چسب رو زدیم میذاریم اینجا خوش بشه و ما بازم با یه دست دیگه هم روش چسب می‌زنیم بعد اینکه خوش شد. حالا چه نشتی داشته باشه چه نداشته باشه دست دیگه چسب رو اونجا می‌زنیم و بقیه سوراخ‌هاش هم پیدا کنیم. این سوراخ دوباره همین کورپی بالا که داشتیم کاراشو انجام میدادیم تا اون خوش بشه و داریم قوطی اینجا به اینجایی که وصل میشه رو برش میدم ببینم که چی میشه، چه شکلی میشه. نگاه الان درستش کردم. بینش رو باید یه دونه نیم هلال بدم. نیم هلال نگاه چه نیم هلال ریزیه
این که میچسبه مثلا اینجا کامل‌تر بچسبه، یعنی این طرفش مربع است، نگاه چقدر بدتر میچسبه، این خیلی بهتر میچسبه. این طرفش هم دقیقاً باید همینجوری کنم که این بره این وسط و بین دوتا کمک‌ها رو بگیره. داش محمد اینا هم نیستن، تنها دارم ادامه میدم فعلا. ولی یه نکته رو بهتون بگم، این کورپیا جدا از اون از توی چی میپرم توی چی، کورپی شاید بعضیا بگن که اوه خطرناکه این نمیدونم چی میشه، نه هیچ خطری نداره. چرا؟ چون که کورپی اصلا کار خاصی نمیکنه، فرمونم حتی به خود کمک مستقل وصله، کار خاصی انجام نمیده، ولی یه کاری انجام میده. وقتی میری تو دست انداز ترمز میخ میگیری یه کاری انجام میدی، فاصله بین کمک و اینجا و این یه کمک بین اون کمک ممکنه کم و زیاد بشه، خیلی کم حالا نه خیلی، و به کورپی پایین بیشتر فشار بیاد اگه نباشه کورپی. ولی این کورپی که ما درست کنیم اون فشار رو میگیره ازش و فشار تقسیم میشه بین کورپی بالا و پایین، بین این کمک و اون کمک و شفت که گردن رو میگیره، همه اینا فشار تقسیم میشه و هیچ مشکلی هم پیش نمیاد. آیا همچین چیزی میشه این پروفیل وسط نگاه، همچین رخون که البته رنگ میشن نه، ما باید این قسمت رو دور تا دورش رو جوش بدیم و چند تا تک خال جوش روی کاربرش میزنیم و بعد بیاریمش پایین قشنگ پر جوشش کنیم. رخش هم بد نه، فابریک که نمیشه، ولی خب دیگه تنها چیزیه که از دستمون برمیاد و یه مهرم روی این بسته میشه. زیاد نگران این مربع بودن این نباشید. اولا اینکه اصلا نمیچرخه توی این خودش با فرمون میچرخه و دوم اینکه خیلی جذب و خوب است، نگاه از دور تا دورش خیلی فیت رفته جا و محکم اوکیه. نگاه کنید چی درست کردیم، چقدر یه تیکه و قشنگ رفت جا. نگاه درم میاد، صافانه بزنم جا در میاد این شکلی و جوشاش هم قشنگ صاب دادم. حالا یه بقیه جوشا رو بزنیم کمی سفت در میاد، یه دستی نباید یه طرفش رو بکشی بالا، باید با هم دیگه بیان بالا. نگاه با هم دیگه باید خیلی جذب و اوکی شد، یعنی اینقدر دقیقه که نباید یه طرفش رو بکشی بالا، در نمیاد اینقدر دقیقه. رفتن جاش هم دقیقا همینطوری، باید با هم دیگه برن جا، اصلا یکشون یه دفعه بره اون یکی نمیره. نگاه چقدر اوکی شد. حالا این ما میخوایم قوطی ها چیکار کنیم، اینو باید از وسط ببریم، از این طرف و از این طرفش هم وسط ببریم که دو تا قوطی بشه برامون، یکیش از اینجا میخوره به اینجا، یکیش هم از اینجا میخوره به اونجا و از همین خط جوش فابریکش میبرن. اینا در اصل توی کارخونه اینطوری که تولید نمیشن که، اینا ورقن، بعد خم میشن، چهارگوش میشن، این وسطشون یه خط جوشی داره، از رو همین خط جوش شروع میکنیم به بریدن، روبروش هم دقیقاً همینطور. وقتی در دوره نوجوانی کف دستی نزنیم میشه نتیجهش این، نگاه برش صاف و منظم. حالا یکی دو بار هم این تهش یه کف دستی زدیم ولی خب نگاه خدای صاف شد. اون طرفش هم دقیقاً اگه بتونیم همینجوری در بیاریم خیلی اوکی میشه. و صف برش نگاه تنها چیزی که نیست گردیه. در اینجا دقت کنید ببینید که ما دوتاش کردیم، یه لنگشه، یه لنگش هم گذاشتم همینجا و ما اومدیم شیار دادیم، قالب دادیم، کلی زحمت کشیدم اینجا قالب دادیم و این الانه نگاه چقدر قشنگ میشینه سر جاش، این سر جاشه، اینجا باید جوش بخوره. دقیقاً حالا یکی دیگه هم باید برای اون سمت درست کنیم که نمیتونیم روی این کپی کنیم چون که یه مقدار فرق دارن و باید مثل همون دوره بشینیم قالب بزنیم و دوباره بعدش بسازیم و جوش بدیم. ولی نگاه رخ کارم بد نمیشه، نگاه مثلثی طور میشه تقریبا، نگاه این مثلث بزرگ میشه انگار. از بالا هم معلوم نیست که این پروفیل نصفه هست و همه پروفیل کامل میبینندش. مقاومتش هم اوکیه، ورق دوانی و نگاه ورق کلوفتیه و مقاومت اوکی هم داره، البته بازم زور اون چنانی بهش نمیاد. آقا کورپی نتیجهش شده این. بریم یه دونه صاب هم بزنیم روشا، بعدش هم دیگه بریم برای رنگ کاری بزنیم خوشه، فردا دیگه جمعش کنیم. ولی انقدر که این کورپی که من ساختم محکمه، فابریکش محکم نیست. جنس فابریکش اول از آلومینیوم سبکتر از نه، این خیلی محکم و سنگین تره یه جورایی و شکل عجیبی هم گرفته. حالا قبل صاب دادن اوس محمد اومده اینجا، میخواد برش شام بخوره. حالا شام بخوره، ماشینش خراب شده، خیلی روحیش داغونه، اعصاب داغون. یه سیم کشی ماشینش به مشکل خورد. حالا بریم سراغ سوراخ‌های اینو پیدا کنیم اول، بقیه سوراخ‌هاش اگه داشته باشه ببینیم همون چسبمون نشتی داره یا نه. چسبمون فکر کنم این طرفه. نگاه اینجا چسب زدیم ببینیم نشتی میده یا نه. یه بادی کوچیک بزنیم تنگش، بعدش هم چیز کنیم. اگه سوراخ داشت که چسبش کنیم، نداشت بازم چسبش کنیم. من اونجا دو دست چسب باید بزنم محکم بشه، موتور داغ کرد وا نکنن. آره فکر کنم داشته باشه، دو تا سوراخ ریز باید داشته باشه، ولی انقدر بزرگ بودن که اصلا پیدا نبودن. حاجی بریم یه بادی بزنیم از اون قسمت پایین ما اینا. چقدر حباب، این حباباییه که تو چیز میاد بیرون، باد گیر میکنه توشون. یه تست ریزی بزن محمد. واو چقدر فیت شده. هوا نداد مگه میشه؟ نه با دست نگرفتی یا؟ نه
کو بزنه یک کفت از آب او بریز توش. یک کفت از او آبا بیا پر کن آره فکر کنم یه جای دیگه داره هوا میده، هوا نمیده. نه بابا بزنه. اوه این منم سوراخه. اوه این رو نیده. کجا گذاشتیم رو بخاری خوش بشه. یه سوراخ دیگه داره که اینجاست بغل پایه فنه. 2 تا سوراخ ریز هم داشت که ما یه بار اولی بار باهات زدیم اون سوراخ‌ها رو پیدا بود، الان دیگه پیداشون نیست، نبودشون اصلا، نمیدونم چرا. فکر کنم آشغالی چیز رفت توی سوراخ‌ها بندش آورده فعلا. حالا ما اومدیم اینا چسبش کنیم، اینا بذاریمش خوش کم بخاری، بعد چسبش کنم اینا. اون سوراخ بزرگی هم که چسب کردیم من دوباره چسبش کنم و میذاریم خوش بشه، میبندیمش روی موتور. یه نشتگیر هم می‌ریزیم توش که اون سوراخ‌های ریز رو دیگه تکمیلش کنه. حالا بریم خودمون سوراخ پرپیمون رو حسابی بدیم و رنگش کنیم، بذاریم خوش بشه. ما صاب کاریمون تموم شد. نگاه صاب دادیم تموم شد و صدای جت می اومد. رفتم بیرون یه نگاهی انداختم و برگشتم. الان باید بریم چیکار کنیم؟ رنگش کنیم. یه ذره با بنزین تمیزش کنیم و رنگو بزنیم بهش. با یه دستمال بنزینی هم تمیزش کردیم، بزنیمش جا ببینیم میره جا یا نه. نگاه چقدر قشنگ میره جا. برو رفت جا. اوکیه. باید با هم دیگه برن. این وسطش رو یه جوری اشتم. نگاه بیشتر این طرفش چسبیده. چرا؟ چون موقعی که جوش دادم یه ذره فشارش دادم جلو. ترمز که میزنیم یه مقداری فشار روی این عقب میاد. حالا درسته مهره میگیره روش، ولی خب اینطوری کیپ‌تره و موقعی که ترمز دادیم هیچ لقی حس نمی‌کنیم زیر دستمون. اینم رنگ کاری. یک اسپری نو ما کامل رنگش کردیم، ولی میخوام اینجا نگاه توی این مثلثا رو رنگشون کنم دوباره، یه ذره بزنم که قشنگ بهتر بشه. یه همین به این بزنیم. همیشه با اسپری پیف اولش رو نگاه بزنید روی ستون جایی و بعد بزنید. اونا رو گذاشتیم خوش بشن و خودمان آمده ایم اینجا سر وقت رادیاتور. نگاه اینا رو له کنیم. اینا یه چیزایی هست، نگاه اینا رو خیلی حال میده لهشون کنی، ولی اصلا این کار خوب نیست. اگه بسته بشن مثل اینجا هوا رو رد نمیکنن، موتور کمی داغ میمونه و اینجا رو ما باید بکنیمش کلا، چون یه تیکه دیگه مجبوریم تا سوراخش رو پیدا کنیم و چسب قلوش کنیم. اون یه سوراخی هم که اینجا بود چسبش کنیم، دوباره یه دست دیگه هم باید بزنم الان روش. چند دفعه گفتم بهتون اینا فکر کنم خیلی دفعات گفتم اینا بکنیمش. من یه دستی واقعا نمیتونم. سپایه را بیاریم. اینا همشون دسته جمعی رفتن بغل بخاری که رادیات چسباش خوشه، اینا هم رنگاشون خوشه و ما هم بریم یه کاری انجام بدیم. لاستیک عقب باد خالی کرده و این مشکل بزرگیه. لاستیک عقبی که باد خالی کرده، ما سوزنش رو عوض کردیم بهتر شد، ولی الان هم انگار خالی شد. الان میخوام دوباره پرش کنم. اگه تا فردا دوباره باد خالی کرد بازش کنیم لاستیک تا موتور جمع نشده، ببریمش پیش آپاراتی تا برامون تعمیرش کنه. مثل لاستیک جلو نگاه اوکی شد دیگه. و حالا نوبت لاستیک عقبه. حاجی یه نفره هستیم، یک بادی ببینیم میتونیم بزنیم، چون وقتی باد بشه کم موتور میاد بالاتر، ممکنه از رو جک این داستانا بیفته. یه جک هم نیست، یه میله زدیم اون طرفش اینجا موتور بگیره و این طرف خم نشه که روغنش از طرف در برق بریزن. واشر در برقش خرابه. الان که پروارچ رو از سر والف که هوایی نمیده، حالا من می‌خوام یکم آب کف درست کنم دور رینگو بزنم. اینجا رو بزنم چون باز کردنش یکم سخته، بازش نکنیم بهتره. توی یک بطری کف درست کردیم و حالا میزنیم به دور رینگ ببینیم کجاش دقیقاً کف داره. باید بیشتر بزنمش برام بیشتر کف کنه، با این فرچه بکشم بهش. این یه دستی بودنم خیلی بده آجی. فیلم بردار نیاز شدم دیگه. آره پیدا کردیم سوراخشو. از دور رینگ هوا میدهد. نگاه از دور رینگ چقدر هوا میده اینجا. نگاه همه این کفایی که اینجا کف کردن اینجا، نه هواهایی که داره از دور رینگ میره. پس دور رینگ مشکل داره، یا خودم باید فرسون باده چیزی بزنم اوکیش کنم، یا ببرمش یه جا برام درستش کنم. ممنونم ازت که تا آخر این ویدیو همراه من بودی. این ویدیو لایکش کن، بیا توی چنلم و منتظر ویدیوهاش باش.